واجب بودن دعای بسیار و طلب یاری از الله. الله سبحانه و تعالی فرمود: ای پروردگار من، مرا و اولاد مرا نیز از جمله برپا دارنده نماز بگردان و ای پروردگار ما دعای مرا قبول کن. سوره ابراهیم آیه 40. ابراهیم علیه السلام همه را در دعای خود داخل نگرداند، زیرا میدانست که بعضی از آنان از جمله کافران خواهند بود و نماز را برپا نخواهند داشت، و الله سبحانه و تعالی خود او را در این امر آگاه کرده بود. یعنی ابراهیم علیه السلام دعا کرد که ای پروردگار عالمیان، من و فرزندانم را از جمله نمازگزاران بگردان که آن را در وقتش کاملا با همه ارکان و شرطهایش ادا میکنند. ابراهیم علیه السلام برپا داشتن نماز را خاص در دعا ذکر کردنش به آن سبب بود که نماز اهمیت بزرگ و شعار ایمان و سر اسلام است. این دعای بهترین و دعای نیک و خیر است که مؤمنان نیز در حق خود و فرزندانشان این دعا را میکنند، زیرا آن را دوست می‌دارند که خود و فرزندانشان از جمله نمازگزاران باشند که نماز را به طور کامل ادا نمایند.